سلام. امروز میخوایم یک کیف پارچه‌ای اوریگامی خیلی زیبا رو با هم بدوزیم. برای دوخت این ساک پارچه‌ای شما نیازی به چرخ سردوز یا به چیزای عجیب غریب هیچی نیاز ندارید. فقط یک چرخ ساده معمولی میخوایم که این ساک زیبا رو بدوزیم. ما به 2 تا تیکه پارچه نیاز داریم، یکی به عنوان رویه کارمون، یکی هم به عنوان آستر کارمون. منظورم از آستر این نیستش که پارچه آستری بگیریم، باید هر 2 تا پارچه‌ای باشه که ضخامت داشته باشه و به درد یه ساک پارچه‌ای بخوره. حالا من از پارچه رویی که برای روی کیفم میخوام استفاده کنم، پارچه‌ای که حالت گونی بافته و یه خورده بافتش درشته، به خاطر همین پشت کارمو لایه پرشین چسبوندم و برای آستر کار از یه پارچه فاستونی داشتم میخوام استفاده کنم و چون پارچه فاستونی من کمی خودش ضخامت داشت، پشتش از یه لایه حریر استفاده کردم. ابعاد کیف من 60 در 60 سانته و نیاز دارم به 2 تا بند برای این ساکم که بذارین اینوری بذارم که بتونید قشنگ ببینینش. 60 تا 70 سانت میتونه بلندی کار باشه و 10 سانت هم عرض بند کیفتون باشه. خب که بخوایم این ساکو بدوزیم، روی پارچمون رو به روی آسترمون میذاریم. ببینید 2 تا مربعش هم کاملا یک اندازه است. میام دور تا دور کارمو میدوزم، فقط در یک قسمت مثلا توی 10 تا 15 سانت باز میذارم که بتونم کارو برگردونم. یادتون باشه جاهایی که قراره باز بذاریم و کارو برگردونیم، هیچ وقت نه این از گوشه کار این کارو انجام بدیم، بیایم وسط کار این کارو یه تیکه رو باز بذاریم. این یک نوع دوخت میخوام بهتون یاد بدم، یه روشی میخوام یعنی بهتون تو تکنیک دوخت یاد بدم که وقتی قراره یه تیکه از کار باز باشه و برگرده چیکار میکنیم که اون خط همونطور تمیز و مرتب بمونه. در مورد بندها هم همینطور. بندها رو میخوام بذارم روی هم. البته من یک روش دوخت بند توی ویدیوی ساک پارچه به شما یاد دادم و این یک روش دیگه است. بندها رو میخوام بذارم روی هم و از دولای پارچه بدوزم. از اینجا تا یک اندازه میدوزم و دوباره این طرف کارم از دولا تا اینجا و از اینجا میدوزم تا یه اندازه. این وسط یه مقدار باز میمونه و بعد کارو برمیگردونم و چرخ میکنم. حالا با هم بریم پشت چرخ بشینیم و اینو بدوزیم. خب روی کارو به روی کار میذاریم و هر 4 طرف کارو سنجاق میزنیم. حالا از یک طرف شروع میکنم به دوختن با 1 سانت. اینجا دقیقاً جایی که من میخوام یه 10 سانت 15 سانت کارو باز نگه دارم و بعد بقیه رو بدوزم و میخوام از اینجایی که بازه کارو برگردونم. این بچه‌ها یه تکنیکه که توی کار لباس هم خیلی به دردتون میخوره. میام اینجا رو سرقایمی میزنم. خب از اینجا درجه چرخمون رو درشت میذارم، این 15 سانت رو درشت میدوزم. دوباره یه سرقایمی اینجا میزنم و ادامه کار همه رو میدوزم. خب این از دوخت دور تا دور کارمون و یه قسمتی که گفتم بهتون درشت دوختم.
اینجا مشخص. از اینجا تا اینجا رو درشت دوختم و این دو سرقایمی زدم. حالا میام بندارم میدوزم که یه دفعه برم همه رو اتو کنم. خب برای دوخت بندا رو میذاریم روی همین نوار رو میذارم روی هم. از این قسمتی که دولا هست میدوزم، از دولا میدوزم تا اینجا و از اینجا تا یک مقدار رو میدوزم. هر دو طرف این کار رو انجام میدم. وسط بندم یه مقدار بازه که میتونم برگردونم. دوباره اینجا یه سرقایمی میزنم، یک مقدار درشت میدوزم، دوباره سرقایمی، پس بندو از اینجا دوختم، اومدم تا اینجا سرقایمی، اینجا درشت، دوباره ادامه بندو دوختم، دوباره انتا. هر دو تا بندو همین شکلی میدوزم. بعضی وقتا وقتی درزی رو میدوزیم نمیتونیم از بیرون قشنگ اینو لایش رو وا کنیم و اتو بزنیم. یه جور اتو زدن، یعنی در واقع یه جور تکنیک اتو زدن اینه که همینی که دوختین دو لایه برگردونید به یک طرف و اتو بهش بزنید. هر دو تا بندو و دور تا دور ساکی رو که دوختیم همینجوری اتو کنید. این فقط یک نوع تکنیکه. میتونید برای این کیف این کار رو انجام ندید، ولی فقط یک تکنیکه که میخوام اینجا بهتون یاد بدم که توی بعضی از کارهای خیاطی خیلی براتون به دردتون میخوره. خب ببینید من از اینجا اینو دوختم تا اینجا و الان اینجا ببینید با مداد براتون مشخص کردم. این تیکه رو درشت دوختم و دوباره ادامه کار رو معمولی دوختم. شاید برای این بند این کار خیلی کاربرد نداشته باشه یا فکر کنید که چه کار سختی دارم بهتون یاد میدم، اما این یه جور تکنیک دوخته که برای چاک بغل لباساتون خیلی کاربرد داره. وقتی که شما اینو درشت میدوزین و بعد اینو میشکافین و بعد کارو برمیگردونین، خطی که اینجا میفته یه خط صاف و مستقیمه و نمیذاره وقتی که دارین کارتون رو تا میکنید به سمت داخل که بدوزینش یا پس‌دوزش کنید کار کج و کوله بشه. حالا بعد از اینکه اینو دوختم این یه تیکه رو میام میشکافم و این یه تیکه رو باز میکنم. من تو همه ویدیو هدفم اینه که حتما به شما یک تکنیک دوخت یاد بدم، یعنی فقط صرف یک لباس یا یک الگو یا یک کیف نیست. دلم خواهد که یک سری تکنیک‌های دوختم شما اینجا یاد بگیرید. حالا میام از این طرف اضافه کارو میچینم، این گوشه ها رو میچینم و کار رو برمیگردونم. میتونم از مدادم هم استفاده کنم یا از خطکشم استفاده کنم و اینو هولش بدم به سمت بیرون. ببینید الان خیلی راحت همه گوشه هامون دوخته شده. میتونم با یه سنجاق یا با یه سوزن یا با بشکاف این گوشه هاشو کاملا در بیارم و صافش کنم. پس دوتا بندار به همین شکل برمیگردونیم و روی کار رو یه رو چرخ میزنیم، یعنی دور تا دور کار رو از رو چرخ میزنیم. خب
الان من بند رو برگردوندم، قشنگ کنارهای بند ببینید دو طرف بندم خیلی تمیز برگشته. این قسمتی هم که باز بود ببینید خودش الان یه تای اتو داره، واسه همین وقتی که اینو یه چرخ درشت زدم یه خطی افتاد و خیلی کار من راحت تر کرد. الان میام دور تا دور کارم و از همه طرف رو بند، هر دو تا بندا یه روچرخ، حالا دوست دارین با یک پایه یا با یک میل، حالا هر جور که دوست دارین دور تا دورشون یه روچرخ بزنید. قسمت کیفم همین قسمتی که درشت دوخته بودیم و باز میکنیم. حالا کیف که خیلی راحته چون کاملا حجمش بزرگه، راحت از چهار طرف درش بیاریم، برگردیم به رو اتو بزنید و دور تا دور کیفتونم عین بند، حالا یا با یک پایه یا با یک سانت دور تا دور یک چرخ بزنید. خب بچه ببینید کارمون رو تا میزنیم، یعنی این پارچمون که یک مربع بزرگ بود و تا میزنم تبدیلش میکنم به یک مستطیل. این قسمتی که دولا هست از این قسمت ها، اول بذارید این وریشو بگم بهتره. ببینید این قسمتی که تا خورده روی هم، از اینجا تا اینجا رو اندازه میزنم و نصفش میکنم، یعنی سانتی مترمو میزنم اینجا، سانتی مترمو تا میزنم میرسه به این نقطه. مدادم کجاست؟ میرسه اینجا. خب هر چقدر که از اینجا تا اینجا بود، از اینجا رو دلای بستم علامت میزنم که شده اینجا. اینجا رو با یه دونه خطکش یه خط میکشم. هر دو طرف کارمو همین کارو میکنم، یعنی هم این طرف هم این طرف، دوتاشو میدوزم. الان من دو طرف کارم که باز بود و دوختم توی این مستطیلی. حالا میام کار اینوری باز میکنم و این دوتا رو میذارم روی هم و دوباره همون کار تکرار میکنم. این یه تیکه رو با سانتی مترم نصف میکنم، وسطش رو به دست میارم، هر چقدر که اینجا بودم تو این قسمت رو دلای بسته پایین علامت میزنم. بعد با خطکش این دوتا نقطه رو به هم وصل میکنم. اول این ور رو میدوزم، بعد میرم اون طرفی رو. در واقع اوریگامی یعنی یک جور تا و کاغذ یا تا و پارچه، همش یه جور تا میشه و یه دوختی روش میخوره. شاید وقتی که کوچیک بودین با کاغذ و تا شکلای قایقای کاغذی یا موشکای کاغذی درست میکردین. این هم دقیقا همون شکلیه. حالا میریم تو قسمت آخر که این طرفه. اگه این دسته از ویدیوها رو دوست دارین میتونید سابسکرایب کنید و اگه از دیدن آموزش این هفته خوشتون اومد لایک کنید. خب تا یک حد زیادی کار ما تموم شد. خب ببینید کیف ما داره تازه شکل میگیره. حالا این قسمت های داخلیش رو نمیدونم بهتون از کدوم طرف نشون بدم که براتون راحت تر شه. از این ور بهتره. بچه‌ها این تیکر میبینید که حالت مستطیلی و قیف میده بهمون. اینو باید تا کنید یه جوری که دقیقاً این وسط باشه، یعنی مثلا این ورتر یا این ورتر تا نکنید.
این تاش همین شکلی باشه و اینا رو اتو کنید. 4 تاش رو اتو کنید و بعد الان بهتون میگم که چجوری باید این رو چرخ کنیم. خب بچه‌ها ببینید من این توش رو اتو زدم به این شکل. میخوام حالا این قسمت داخلیش رو بدوزم. من میخوام اینو یه مدل جیب بدوزم براتون. این مدل قیف رو براتون طوری بدوزم که اینجا باز باشه که شما بتونید یه کلید مثلا بتونید بذارید اینجا که براتون قابل استفاده باشه. پس من از همین گوشه شروع میکنم به دوختن، ولی تا انتها حالت تیزش نمیرم، میام تا اینجا و اینجا رو قطع میکنم. البته میتونید یکی از کارا رو این شکلی انجام بدین که مثلا فقط کلیداتون رو بندازین یا 2 تاشو، اما 2 تای دیگه‌ش رو میتونید کاملا سرش رو ببندین، یعنی به این شکل. بذارین از این ور بگیرم که ببینید. میتونید کار همین جوری که هست ساده بذارینش زیر چرخ و بدوزینش. پس این به سلیقه خودتون بستگی داره که دوست داشته باشین اینجاش بسته باشه یا مثل این حالت جیب بشه. حالا من بقیه رو میبندم، فقط یکیشو برای شما جیب میذارم. خب همش رو که دوختیم، حالا 2 به 2 بهش بندش رو وصل میکنم. بند رو از رو میذارم اینجا و یه سنجاق اینجا. بچه ادامه بند رو درست بریم روی مثلث بعدی. هر 2 طرف به همین صورت و 2 تاش رو بدوزیم. خب اینم از کیف اوریگامیمون که یه حجم مربعی خیلی قشنگ داره. اینم دسته هاشه. میتونید با لباسای تابستونیتون هر رنگی که دلتون میخواد با این کیفتون ست کنید و کسایی هم که دوست دارن از این راهیه درآمدی داشته باشن میتونن همین کیفا رو با پارچه‌های مختلف بدوزن و به تولید انبوه برسونن و بفروشن و کلی ازش استفاده کنن. مرسی که همراه من بودین. تا دیداری دیگر، بدرود.